دوستای گلم، امیدوارم که حالتون خوب باشه. در خدمتتون هستم امروز با پارت سوم آموزش این شومیز و شلوار. دوستان توی این پارت ما آموزش این گل و شاخ و برگ ها رو داریم که دیگه سلیقه‌ای هست که شما چطوری میخواین این گل رو روی سمت راست بذارین، سمت چپ بذارین، بدوزین و اینکه چند تا شاخ و برگ میخواین وصل کنین. ولی شاخ و برگایی که من گذاشتم به این صورت هست: 1 2 3 4 5 6 7 تا این شاخه ها گذاشتم که اندازه هاشون 1 2 3 4 تاشون اندازه همدیگه هستن. حالا بخوام بهتون بگم چه اندازه‌ای هست. 10 سانتی متر هست. 5 تاشون 10 سانتی هست. این یکی 17 سانتی متر هست. این یکی که این پایین هست چند تا دو تا چرخیده، اینم احتمالاً 15 یا 14 سانتی متر هست. این یکی هم 6 تا 7 سانتی متر هست. اینم اندازه هاش هستش و یه دونه هم از اینجا تا اینجا گذاشتم. اینم حدود 23 تا 24 سانتی متر هست. اینا بچه‌ها این شاخ و برگا همون نوار ایرلندی هست که من بافتم. این یکی و کاموار رو 2 لایه گذاشتم، ولی برای اینا کاموار رو 1 لایه گذاشتم. قلابی هم که استفاده کردم سایز 3 و 25 میلی متر هستش که برای این شاخ و برگا استفاده کردم. و من یه دونه از اینا رو که بهتون آموزش بدم، شما دیگه میتونی همه اینا رو به تعدادی که گفتم یا اگه بیشتر دوست داشته باشین درست کنید و کوچیک و بزرگ و هر جور که خودتون دوست داشته باشین درست کنید و به این شومیز وصل کنید. من یه دونه رو که آموزش بدم، شما دیگه همه ایناشو شبیه هم دیگه درست میکنید. و این گل رو و طریقه ای که میتونیم اینو وصل کنیم به این شومیز رو هم بهتون میگم دیگه. شما اینو میدوزین به سمت چپ یا راست و اینکه بچه‌ها شما میتونید اینو این سمتی که گذاشتین جهت مخالف شلوار هم همین گل رو آماده کنید و جهت مخالف شلوار بذارید، خیلی خوشگل میشه. قلابی که استفاده کردم 3 و 25 میلی متر هست. کاموام هم همون هست بچه‌ها، ولی برای اینکه بخوام این نوار ایرلندی رو بهتون بگم، من یه کاموای ضخیم آوردم و یه قلاب بزرگ که کار مشخص باشه که من چطوری این نوار رو درست میکنم. به صورت ضربه دری نخم رو قرار میدم به این صورت. قلاب از اینجا وارد میکنم، نخ میگیرم میارم بیرون، این نخ رو میگیرم میکشم. بچه اینو خیلی محکم نمی کنم چون میخوایم اینجا بافت انجام بدیم. یه دونه دیگه زنجیره میزنم و اینجا این نخی گفتم پایین کار هست، خیلی محکم نکنید کار رو. اینجا قلاب فرو میکنم و نخ میگیرم میارم بیرون و پایه کوتاه میبافم. حالا اینجای کار همین جور که بافتین میشه اینجای کار. یه لایه نخ هستش، قلاب اینجا وارد میکنم و پای کوتاه میبافم. کار دوباره یه ذره کارمو به این سمت میچرخونم. الان دیگه شد 2 تا لایه نخ. این بغل کار هستش. دوباره اینجا پایه کوتاه میبافم. دوباره کار رو به این صورت برمیگردونم. 2 لایه نخ اینجا هست، پایه کوتاه میبافم. دوباره رو پهلو بچه، این پهلو اون پهلو کار رو برمیگردونیم و این 2 لایه نخی که میبینیم قلاب فرو میکنیم و توش پای کوتاه میبافیم. دوباره یه حالتی کار داره اینجوری میبافیم و میچرخه. الان اینور دوباره ببینید یه ذره این برتر. دوباره
بچه این کار دیگه تکرار میشه تا به همونجا هر چقدر که شما بخواین این شاخه بلندتر باشه کارو میبافین. شاخهای کوچیک و بزرگ شبیه همین که من انجام دادم شما میتونید ببافید. خب برای اون یکی این همون نواری هست که گفتم برای اینجا از این فاصله تا اینجا بالات هلال گذاشتم. این نواره همینه، یعنی به بلندی دلخواه که رسیدین یه زنجیره میزنین، نخ رو قطعش میکنید. ولی برای اینا همه اینا دیگه شبیه هم هست و کاری که الان میخوایم انجام بدیم و انجام میدیم. خب هر کدومش دیگه به بلندی دلخواه که رسیدین، مثلا من الان میام کوچیکه رو درست کنم. خب تا جایی که شده من اونو بافتم. الان میام این پهلوهای کار هست بچه ها، میبینید یه حلقه های نخ ما اینجا میبینیم، اینجا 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 و اینجا. خب ما میخوایم توی اینا قلابمون وارد کنم. توی این یکی وارد میکنم، نخ نمیگیرم، دوباره میام تو بعدی، دوباره میرم تو بعدی. شد 4 تا نخ قلاب، 5 تا، 6 تا. بچه ها بخوایم این گردتر بشه 7 تا 8 تا برمیداریم. 7 تا، کمترم برای کمتر 8 تا. خب 1 2 3 4 5 8 تا نخ رو قلابه. حالا این نخ رو میذارم رو قلاب، از تو همه اینا خارج میکنم به این صورت، حالت حلزونی چرخید. خب الان کاری که انجام میدیم به اینجا پایه بست میزنم به این صورت دیگه تا برسم به آخر. اینو پایه بست توی همون پهلوی کار که گفتم یه نخ باقی مونده، پایه بست میزنم. به آخر کارم که رسیدیم، توی این آخرم باز بست میزنیم، یه زنجیره میزنم، نخ رو قیچی میکنم. مثلا این کوچیکه رو من بافتم. خب به این صورت هست. بچه ها یه دونه من بافته بودم اینجوری بیشتر رول شده بود، اینجوری بیشتر چرخیده بود. خب اونم بهتون میگم. خب بعد از این که من الان اینجا 8 تا نخ بود گذاشتم، کار دیگه که انجام میدم یه بار دیگه قلاب فرو میکنم تو این، تو بعدی الان نخ نمیگیرم و تو بعدی 3 بار دیگه انجام دادم، یه بار دیگه نخ میگیرم و الان دیگه بقیه رو بست میزنم. این کارو که انجام میدیم رول بیشتری میگیره. ببینید دیگه اینجوری شد. این اگه اینجا بلند باشه دیگه بیشتر میچرخه. فقط نکتهش همینجا بود بچه ها. به اندازه هر چقدر که میخواین اون نوارا رو درست میکنید، بعد سر نوار به این صورت رول میشه. همش رو نمیخواد این کاری که به دوم کار انجام دادم، به این صورت رول میشه. بعد از اینجا تا برسیم به اون پایین پایه بست میزنیم. خیلی خوب بچه ها، در آخر هم که نوارا رو بافتین یه مقداری نخ بذارین، چون میخوایم وصلش کنیم به کتودن. بستگی داره که مثلا چند سانتی متری باشه، فقط در حدی که با نخ و سوزن میخوایم به اون شومیز وصلش کنیم. من بهتون میگم اینو من رو سمت چپ گذاشتم. این سمت چپ هست وقتی دارم میپوشم. آره سمت چپ. من کارم رو سمت چپ گذاشتم به این صورت. اینجای کار گذاشتم، شما میتونین همینجا بذارین و میتونین به سمت این ور باشه دیگه. این سلیقه‌ای هستش. 2 تا از این گلا گذاشتم با فاصله تقریبا میشه گفت 18 سانتی متری. اگر از مرکز این گل تا مرکز این گل در نظر بگیریم، مرکز تا مرکز حدوداً 18 سانتی متر هست فاصله شون. این دوتا رو گذاشتم. بعد شاخ و برگا، مثلا این شاخ و برگ این ور و این ور، اینو گذاشتم روی این، اینو گذاشتم روی این. حالا من اینا رو بهتون نشون میدم برای چیدنش. یکی اینجا، یکی اینجا، یکی اینجا، اینجا، اینجا،
اینجا اونم که از اینجا تا اینجا. خب دوستان بریم گل تزیینی که من میخوام بزنم رو این لباس رو با هم دیگه ببافیم. خب اول یه گره میزنم، این از گره. حالا 5 تا زنجیره میزنم، 2 3 4 5. تو زنجیره اول قلاب فرو میکنم و پای وصل میزنم، نخ میگیرم میارم از تو اون دوتا بیرون، این میشه پای وصل. حالا 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 و 3. زنجیرم رو یه ذره شل میزنم و توی این حلقه‌ای که ایجاد شده 4 تای دیگه پای بلند میبافم. 1 2 3 و 4. یعنی الان جمعاً رو هم 5 تا پایه بلند داریم. حالا قلاب فرو میکنیم تو این زنجیره سوم که زدیم و حکم پای بلند داره. به این صورت از اینجا فرو میکنم و این نخ رو از تو اینا میکشم بیرون. این بافت پاپ کورنی میزنیم. خب حالا 1 2 تا زنجیره میزنم، دوباره تو حلقه، تو همون حلقه باز 5 تا پای بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5. یکم این نخه رو میکشم بالا، دوباره میرم رو پای بلند اولی که زدم، قلاب فرو میکنم، این نخ رو از تون میارم بیرون و 2 تا زنجیره میزنم، 1 و 2. به این میگن بافت پاپ کورنی. خب دوباره میرم تو حلقه بعدی، 1 5 تا دیگه پای بلند میبافم، 2 3 4 و 5. یکم این حلقه رو میکشم بالا، بعد قلاب فرو میکنم تو پای بلند اولی که بافتم، این حلقه رو میذارم رو قلاب، از تو این میارم بیرون، 2 تا زنجیره میزنم. ما به 7 تا از این پاپ کورنا توی این حلقه نیاز داریم. 4 تای دیگه من میبافم، 1 2 3 4 و 5. هر 5 تا پای بلندی که میبافیم قلاب فرو میکنیم پای بلند اولی، این حلقه رو از تون میاریم بیرون، 2 تا زنجیره میزنیم، میشه پاپ کورن. 1 2 3 4. 3 تا دیگه دارم. یک و 2. حالا وصلش میکنیم به این فضای زنجیرهایی که بعد از اینکه پاپ کورن اول رو زدیم یه فضای ایجاد کردیم، 2 تا زنجیره زدیم، با پای وصلش میکنم به اینجا. حالا 6 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 و 6. 3 تا زنجیرش حکم پای بلند اول رو داره، اون 3 تا پای بلند، اون 3 تا زنجیره دیگه هم فضای بین این پای بلند و پای بلند بعدی، توی همون حفره یه پای بلند دیگه میبافم. حالا یه ذره نخ رو میکشم بالا و توی این میخوام پاف بزنم. نخ رو قلاب توی این حفره که ایجاد کردیم فرو میکنیم، نخ میذاریم رو قلاب میاریم بیرون، نخ رو قلاب توی این حفره فرو میکنیم، نخ میذاریم رو قلاب میاریم بیرون. 6 بار این کار انجام میدیم.
3 4 5 و 6. حالا نخل و قلاب از تو همه اینا خارج میکنیم. یه دونه هم زنجیره میزنم، میرم روی حفره بعدی، فضای بین زنجیرهایی که رج قبل ایجاد کردیم و یه پای بلند، 3 تا زنجیره، 1 2 3 و یه پای بلند دیگه توی همون فضای زنجیره ها میبافم. حالا یه ذره نخل رو میکشم بالا و دوباره توی این حفره من، یعنی دور این پای بلند من پاف میزنم به این صورت و 6 مرحله، 2 3 4 5 و 6. نخل میذارم رو قلاب از تو همه خارج میکنم. یه زنجیره میزنم، میرم فضای بین زنجیره بعدی اینه و یه پای بلند، 3 تا زنجیره و یه پای بلند توی همون فضا میبافم و بعد دوباره این نخل یه ذره میکشم بالا و توی این پاف میزنم. 1 2 3 4 5 و 6. از تو همه خارج، یه زنجیره، میرم فضای بعدی، یه پای بلند، 3 تا زنجیره و کار تکرار میشه و یه پای بلند میکشم بالا و دور این پاف میزنم. 2 3 4 5 و 6. دوباره میرم فضای بعدی، یه پای بلند، 3 تا زنجیره و یه پای بلند میبافم و دور این توی این حفره‌ای که ایجاد کردم یه پافی میزنم. میرم فضای بعدی، همه این فضا این کار رو انجام میدیم، کار تکرار میشم تا آخر رج. به همین صورت الان آخر رجم. 1 2 3 4 5 و 6. از تو همه خارج، 1 2 تا زنجیره میزنم و اینجا ما 6 تا زنجیره زدیم که 3 تاش حکم پای بلند اول رج رو داشت. من 1 2 3 به پای زنجیره سوم با پای وصلش میکنم، یه زنجیره میزنم. الان توی همون فضا، تو همون خونه‌ای که الان زنجیره سومی که پای وصل زدم، یه دونه پایه کوتاه میبافم همونجا، قلاب فرو میکنم و یه پای کوتاه میبافم به این صورت. الان من 1 2 3 13 زنجیره میزنم. 4 5 6 7 8 9 10 11 12 و 13. میرم رو سر پای بلند بعدی که دقیقا بعد از این پاف هست، یه دونه پایه کوتاه میبافم. دوباره 13 تا زنجیره میزنم. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. میرم رو سر پای بلند بعدی که بعد از اون پاف هست، یه دونه پایه کوتاه. دور تا دور کار تکرار میشه. 4 6 7 8 9 10 11 12 و 13. رو سر پای بلند بعدی و من این پای کوتاه رو میبافم دوباره. به آخر رج رسیدم و
به همون جایی که پای کوتاه اول رو بافته بودم به همون پای کوتاه وصلش میکنم با پایه وصل. یه زنجیره میزنم. حالا میرم تو حفره، این فضای زنجیرهایی که ایجاد کردیم توش 3 تا پای کوتاه میبافم. 1 2 و 3. 3 تا پای متوسط میبافم. 1 2 و 3. 6 تا پایه بلند که من میکشمش به این سمت. 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. خب پس شد 3 تا پایه کوتاه، پای متوسط و 6 تا پایه بلند. بعد از اینکه این کار رو انجام دادیم 3 بار نخ میذارم رو قلاب. 1 2 و 3. میام این پایین اینجا رج قبلی که ما 2 رج قبل میشه. 1 2 3 3 بار نخ قلاب رج قبلی و بین این پایه اینجا من بین این پایه این میشه پافمون. این هم این حلقه که پایه کوتاه زدیم اینجا بین این پایه من قلاب فرو میکنم. نخ میگیرم میارم بیرون. نخ رو قلاب از 2 تا خارج، نخ رو قلاب از 2 تا خارج، نخ رو قلاب از 2 تا خارج. 3 مرحله 2 تا 2 تا بافتم. 2 تا نخ رو قلابه. حالا نخ رو یه ذره کشیدم بالا، دوباره دور این پاف میزنم. نخ رو قلاب توی همین پایه سوپل بود ایجاد کردیم. قلاب فرو میکنیم، نخ میارم بیرون. تا 10 بار این کار انجام میدم. 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. حالا نخ قلاب از تو همه بجز 2 تای آخری خارج میکنم، بجز یه دونه آخری. بخشید الان 2 تا نخ قلابه. نخ میندازم رو قلاب از تو، این 2 تا هم خارج میکنم. حالا یه دونه پیکوت میزنم. 1 2 3. 3 تا زنجیره میزنم رو سر اون پافی که زدم. یه حلقه ایجاد کرده، یعنی اینه خونه اون. یه دونه پای وصل میزنم. این میشه پیکوت. الان که این کارو کردم این نخ تیکه پشت که ما شروع کرده بودیم روی 3 تا پای کوتاه متوسط پای بلند بافتیم، این نصفه رو باز بافت انجام میدیم. 6 تا پای بلند اینجا چسبیده به اون 6 تا پای بلندی میبافم. 1 2 3 4 5 6. الان 3 تا پایه متوسط میبافم. 1 2 3 و 3 تا پایه کوتاه. 1 2 و یکم میکشم فضا ایجاد بشه و 3. به این صورت اولی رو زدم. حالا بریم سراغ حلقه بعدی. دقیقا همین کاری که الان انجام دادیم برای دونه اینا ایجاد میکنیم و ما 7 تا گلبرگ خواهیم داشت در آخر کار. خب حالا میرم توی این فضای زنجیره بعدی و 3 تا پای کوتاه کارو تکرار میکنم. 3 تا پای کوتاه، 3 تا پایه متوسط، 1 2 و 3. 6 تا پایه بلند. 1 2 3 4 5 و 6. الان پایه سوبل 1 2 3. 3 بار نخ قلاب میام پایین. این دو رج قبل اینجایی که
پاف ما هست، پاف داخل اون فضای زنجیرها این ورش یه نخ این بالا هست. ما اینجا قلاب فرو میکنیم فقط توی اون فضا نخ میگیرم میارم بیرون و نخ رو قلاب دوتا خارج میکنم از دوتا. نخ رو قلاب از دوتا خارج میشه، نخ رو قلاب از دوتا. 3 مرحله دوتا خارج کردم. حالا یه ذره نخ رو میکشم بالا و دور همین پای سوبلی که زده بودم پاف میزنم. 10 مرحله 1 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. نخ رو قلاب از تو همه به جز یکی آخری خارج میکنم. نخ رو قلاب از اون دوتایی که رو حلقه است خارج میکنم. 3 تا زنجیره میزنم میرم رو سر اون دوتا حلقه ای که مال این پافه هست پای وصل میزنم. به این کار میگم پیکوت. خب حالا کار رو برمیگردونم به این صورت. اینجای کار این تیکه ما هنو بافت انجام ندادیم. اینجا هم من این تیکه نصف اون 13 تا زنجیره است که ما نصفش رو 3 تا پای کوتاه 3 تا پای متوسط 6 تا پای بلند بافتیم. بعد یه پاف زدیم. الان برمیگردیم ادامه این رو هم میبافیم و با پایه بلند. اول 6 تا پای بلند رو میبافم. 1 2 3 4 5 و 6. بعد 3 تا پایه متوسط 1 2 و 3 و در آخرم 3 تا پایه کوتاه 1 2 و 3. میرم روی فضای زنجیره بعدی و دقیقاً این کارا رو تکرار میکنم. خب یه بار دیگه هم من انجام میدم. دوباره 3 تا پایه کوتاه میبافم. 3 تا پایه متوسط 1 2 3 این 3 تا پایه متوسط و 6 تا پایه بلند 1 2 3 4 5 و 6. حالا یکم میکشمش اینور تقریبا برسه به نصف این زنجیره. یعنی برسه ما 13 تا زنجیره زدیم میخوام نصف باشه. 1 2 3 3 بار نخ میندازم رو قلاب میام دورش قبل. اینجایی که ما این بافته پاف این پاف بود. آره این پاف ها رو ایجاد کردیم. قبلش این فضای زنجیره ای هست اونجا قلاب فرو میکنم نخ میگیرم میارم بیرون. نخ رو قلاب از 2 تا خارج، نخ رو قلاب از 2 تا، نخ رو قلاب از 2 تای بعدی. حالا 2 تا نخ رو قلاب یکم میکشمش بالا و دور همین پای سوبلی که الان زدیم من پاف میزنم که 10 مرحله. یه مرحله 2 3 4 5 6 7 8 9 و 10. حالا نخ رو قلاب از تو همه به جز یکی آخری خارج میکنیم. نخ رو قلاب از 2 تای باقی مانده خارج پیکوت میزنیم. برمیگردیم اون حلقه که نصفش رو نبافتیم. الان 6 تا پای بلند 3 تا پای متوسط و 3 تا پای کوتاهمون رو روش میبافیم. 2 3 4 5 و 6 تا پای بلندمون. حالا 3 تا پایه متوسط 1 2 و 3. حالا 3 تا پایه کوتاه 1 2 و 3. خیلی خوب. تا الان کار به این صورت هست. 1 2 3 4 تا گل برگید که دارم من میبافم. شما هم اینو ببافین. خیلی خوب. من با آخر رج رسیدم و اینجا وصلش میکنم به پایه کوتاهی که اول روی این فضای زنجیره ها زدیم. با پایه وصلش میکنم. یه زنجیره میزنم و یه نخ میذارم چون میخوام اینو با نخ و سوزن وصل کنم به کارم. حالا یه نخ بلند میذارم به اندازه‌ای که بخوام اینو وصل کنم. حالا نمیدونم اندازه گذاشتم یا نه.
تقریبا یه متر خورده گذاشتم، یکم اضافه تر گذاشتم که خب یه زنجیری که زدم دیگه اینو از تو این میکشم بیرون. این نخواهم کار به این صورت است. خیلی خب بچه‌ها، کاری که ما میخوایم انجام بدیم که این گلبرگ ها رو وصل کنیم به کتمون، اول اون گل رو روی این کت روی لباسمون میذاریم و جاشو مشخص میکنیم با مارکر. توی گلبرگمون رو میذاریم، اینم کجا میخوایم وصل بشه. ببینید به این صورتی که من دارم انجام میدم، گلبرگ ها رو اینجا میذاریم، جاشون رو مشخص میکنیم و مارکر میزنیم به سر گلبرگ ها به این صورت. کارمون یه جوری باشه که وسط جمع نشه. بعد قبل از اینکه این کار رو انجام بدیم این نخا رو هم توی کار مخفی میکنیم. خب من این دوتا رو وصل کردم، حالا بقیهشون میخوام این چند تا رو با هم وصل کنیم. فقط بگم چطوری به هم وصلش کنیم. برای وصل کردنش هم کاری که ما انجام میدیم، خب این همون نخی هست که ما وقتی که گلمون رو بافتیم یه مقدار نخ گذاشتیم برای اینکه اینو دور تا دور اینو وصل کنیم. خب اگر هم باز نخ جا نذاشته باشی، الان یه نخ رو میارین سوزن میکنیم و از اینجا شروع میکنیم به بافته اینجا. و وقتی دارین کار انجام میدین حواستون باشه که لایه زیر رو نبافیم، فقط این یه لایه. خب کاری که انجام میدیم، این گلبرگ رو به سمت عقب برمیگردونم، سوزن رو توی لایه این گلبرگ فرو میکنم و توی خود لباس به این صورت و میدوزم. یه ذره میرم جلوتر، دوباره همین کار رو انجام میدم. دور تا دور این گلبرگ ها رو من به این صورت به لباس وصلش میکنم. رو لبه هم کار رو انجام میدم که خیلی گلبرگام کاملا چسبیده بچسبم به لباسم به این صورت. حالا رو لبه این کار رو انجام میدم، باز دوباره اینجا. خیلی راحت هست و خیلی زود هم به این میتونیم بدوزیمش به هم دیگه به این صورت. حالا اینو در میارم دیگه، دستم زیر قرار میدم که لایه زیر رو من ندوزم. یه وقت به اینجا که حفره است من اینجا فرو میکنم دیگه، میارمش تو اونوری، ولی محکم نمی کنم کارم کج بشه. خیلی هم نمیکشم که چین بیفته زیر. همونجا که سر جای خودش هست با نخ و سوزن وصلش میکنم به لباس. به این صورت من الان این ستا رو وصل کردم. ببینید بچه ها همینجوری. الان این ذره این کج شد و باید حواسمون باشه که خیلی تمیز بشه، ولی خب بازم تمیز هست، مشکلی نیست. دوباره توی این لایه گلبرگ سوزن فرو میکنم و توی خود لباس هر جا که حفره نداشتیم، حفره بود و فضا نداشتیم، یه ذره میبرمش اونورتر به این صورت. من اینو هی نگاه میکنم که دقیقا اون جایی که میخوام باشه و اشتباهی این ور اون ور ندوزمش. دستمو میذارم اینجا و الان دوباره میدوزمشون به هم دیگه.
به این صورت دوستان ببینید الان بقیه کار رو هم به همین صورت با نخ سوزن وصل میکنیم و گلبرگامون رو هر جوری که دوست داریم میدوزیمش به لباس. من کاری که انجام میدم 2 تا گلبرگ هست، یکی بالا یکی پایین و یکم شاخ و برگ براش قرار میدم. در آخر که دوختمش میارم نشون میدم بهتون که اگه دوست داشته باشین شما هم شبیه من کارو وصل کنین. برای شلوارش هم باز میتونین از اینا وصل کنین. خیلی خوب دوستان، من این طرحو اینجوری میخوام باشه. اینو گذاشتم و اینجا رو سنجاق زدم به این صورت. الان با همون تکنیکی که این گل رو وصل کردیم به لباس، اینا رو هم به لباس وصل میکنیم. برای این شاخه های باریک هم دقیقا همین کار رو میکنیم وسط کار. اگه سوزن رو وسط کار ببریم وصلش کنیم به لباس، دیگه نیازی نیست این ور بری این ورم بیاین. یه بار فقط وسط کار تا بالا میریم. برای همه این شاخه ها این و اینا وسط کار رو به لباس وصل میکنیم با نخ و سوزن. خیلی خوب دوستان، من اینا رو به هم دیگه وصل کردم همون جوری که بهتون گفتم و این شاخه ها هم دقیقاً شبیه همون بافته میشه. حالا من این یه دونه رو نگه داشتم که با هم دیگه بدوزیم که بقیه‌شو هم دیگه شما انجام بدین. بچه‌ها من دیگه خودم این سلیقه‌ای است اینا رو تو هم دیگه گذاشتم، یعنی گذاشتم بالای این شاخه یکم که طرح‌هاش سلیقه‌ای است که شما چجوری میخواین این شاخه ها رو کجا بذارین. من اینو سمت چپ قرار دادم، یعنی این گلا رو، این گل سمت چپ لباس من هست. شما هم اگه دوست دارین سمت چپ، اگه دوست دارین سمت راست، بستگی به خودتون داره. خب من الان میخوام اینو وصل کنم. خب اینو اول وصلش کنم. اینو من میکنم به اون ته که بچسبه به این شاخه، یعنی مثل شاخه این گله هست اون ته باشه. دقیقا شبیه همون گلبرگ اینو میدوزم. اینجا رو اول من اینجا مارکر گذاشتم و دستمون رو اینجا نگه میداریم. کاری که میکنم بافت و وسط کار انجام میدم، یعنی دقیقا وسط از زیر. حالا من با اینجا بس کنم چون چپ دست هستم کم اذیتم اینو ببافم. خب کاری که انجام میدم این هستش که وسط این شاخه سوزن فرو میکنم، هم تو این هم تو وسط اون شاخه. اینجوری کار من کاملا میچسبه به این لباس. دوباره وسط این شاخه و خود لباس دوباره به این صورت کارمون تموم شد. خب بچه ها برای اینایی که شاخه ها رو هم دیگه من بافتم، مثلا این و این، اول من اینو وصل کردم این یکی، بعد اینو از اینجا تا اینجا دوختم و اینو روی اون دوختم، یعنی همینجا بافتو که سوزن رو فرو کردم توی این و پایین رو خود لباس. بعدم که این وصل شد این وصل شد، بعد اینو هم وصل کردم، اینو هم روی اون یکی بافتم. به این صورت هستش.